الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق وأصدق الصادقين. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. به مناسبت ولادت حضرت مسیح خدمت تمام کسانی که حضرت مسیح را دوست دارند و پیروانشون هستند تبریک عرض می نماییم. قرآن حضرت مسیح را 25 بار با اسم در قرآن به یاد آورده است. این خداوند تعالی حضرت مسیح را در قرآن 25 مرتبه به یاد آورده. حضرت مسیح خدا بهشون کتابی داد که اسمش انجیل و یکی از پیامبران اول العزم می باشد، صاحب شریعت می باشد، صاحب کتاب می باشد. حضرت مسیح در سرزمین کوفه به دنیا آمد. مادرشون دختر عمران بود و نام مادرشون 12 بار در قرآن ذکرم به میان آمده است. و مادر حضرت مریم نظر کرده بود در محضر خدا که خدایا اگر من بچه دار شوم اون بچم را وقف خانه خدا خواهم کرد. خدا بهشون بچه داد و بچهشون دختر بود و چون اون زمان بچه پسر را میتونستن برای خانه خدا وقف کنن و به خاطر همین مادر حضرت مسیح حضرت عیسی در بارگاه الهی گفت که خدایا خودت میدانی که من دختر را به دنیا آوردم و دختر مانند پسر نیست، ولی بعد فرستاد برای خانه خدا و اونجا بین کسانی که متولیان اون خانه خدا بودن یا اونجا کار میکردن، رهبران دینی بودن، اونجا دعوه رخ داد که چه کسی بیاید از مریم کفالت کنه. قرعه کشی شد و قرعه به نام حضرت زکریا افتاد. حضرت زکریا پرورش حضرت مریم را به عهده گرفت. حضرت مریم روزه می گرفت، شبا عبادت به جا می آورد و موقعی که حملش کم نزدیک می شد پریشان شد، نگران شد چیکار کند. به خاطر امین از خانه خدا دور شد، از قوم خودش دور شد و پناه آورد به درختان. موقعی که حضرت عیسی را به دنیا آورد نگران بود، گرسنه بود. خدا از طرف خدا دستور آمد که ما زیر پایتون نهرها را جاری ساختیم، چشمای آب را روان ساختیم و بیایید این درخت خشکیده را تکون بدید، میوه فرو میخواهد ریخت. همینطور شد. حضرت مریم درخت تکون داد، میوه فرو ریخت و از اون میوه ها حضرت مریم استفاده کرد و برگشت به قوم خودش. مردم که حضرت مریم را همراه بچه دیدن مسخره کردن، مطلق گفتن، حرف بی ربط زدن و اونجا حضرت مریم هیچ حرفی نزد، اشاره کرد به طرف حضرت عیسی و مردم گفتن چگونه میتونه این بچه در مهد در گواره به صحبت در بیاد و اونجا حضرت عیسی به صحبت آمد، حرف زد، گفت که من بنده خدا هستم، خدا به من کتاب داده است و ما را نبی قرار داده است. انی عبدالله آتانی الکتاب و جعلنی نبیا.
و بس مردم بعد یا قبول کردن بعد یا ردش کردن. حضرت عیسی بزرگ شد، 30 ساله شد، به پیامبری از طرف خدا مبعوث شد، مردم را به پیروی از خود فرا خواند. عده کمی مردم دنباله‌رو حضرت مسیح شدند. به مردم از حلال و حرام گفت، به مردم گفت به افتراق نپردازید، از اختلاف دوری کنید. مردم میدونستند که این حضرت عیسی هستش و منتظرش بودن، ولی به خاطر منافع شخصی پیروی از حضرت عیسی خودداری کردند، حرفش را قبول نکردند. و اینجا شد که حضرت مسیح، حضرت عیسی با صدای بلند گفت من انصاری الله، کی است که به من کمک کنه در راه خدا؟ 12 نفر حاضر شدند که حواریون نام گرفتند. و اینجا حضرت مسیح مردم را طرف خدا خواند، اینا حرفش را قبول نکردند و ازش موعظه خواستند. گفتند شما از طرف خدا چه نشانه‌ای دارید؟ چه موعظه‌ای دارید؟ حضرت مسیح به اونا گفت که من میتونم، در قرآن هم آمده، من میتونم کسانی که نابینا مادرزادی هستند اینا را شفا دهم و کسانی که مریض برس هستند، پیسی هستند، اونا را میتونم شفا بدم و من میدونم که تو خانه چه چیز ذخیره کردید. ولی بعض هم حرفش قبول نکردن. برعکس به جایی که حرفش قبول کنن، در مقابل حرفش بیان سرخم تسلیم شون، اطاعت کنن ازش، علیش حرف زدن، توطئه کردن علیش و از هر دری که علیه حضرت مسیح وارد شدن. با اینکه خودشون منتظر مسیح بودن، زیر بار حرف مسیح نرفتن، به پادشاه روم پناه آوردن، او را تحریکش کردن، وادارش کردن که حضرت مسیح را بکشد. حضرت مسیح از توطئهشون آگاه شد، در یک باغی با حواریون مخفی شد. این پادشاه روم و یهودیان به هم یک دست شدن و یکی از افراد حواریون را خریدن به نام یهودا، بهش رشوه دادن. اون مخفیگاه حضرت مسیح را به اینا گفت. اینا شب هنگام وارد اون باغ شدن. موقعی که این مامورا وارد باغ شدن، حواریون حضرت مسیح را تنها گذاشتن، فرار کردن، پا به فرار گذاشتن، در رفتن از اونجا. و خداوند تعالی اینجا موعظه کرد. اون یهودایی که جاسوس بود، از حواریون بود، حضرت مسیح را، حضرت عیسی را لو داده بود مکانش، او را به شکل حضرت مسیح در آورد و زبانش گنگ شد، نتونست حرف بزنه، نتونست توضیح بشه که من مسیح نیستم، من عیسی نیستم، من یهودا هستم. اونجا به دار آویخته شد به جای مسیح یهودا، به سزای اعمال خودش رسید. قرآن هم در مورد این میگه که عیسی نکشته شد، نه دار آویخته شد، بلکه امر بر اونا مشتبه گردید. این داستان مختصری حضرت مسیح بود. خدایا به همه کسانی که ادعا دارند که حضرت مسیح پیروی میکنند، به توفیقات اونا بیفزا، به اونا توفیق بده که به افکار حقیقی و معارف حقیقی حضرت مسیح رو بیارن و به اون عمل کنند.